در پرونده امروز ما قراره به چهره و چشمهای یک شیطان مستقیم نگاه کنیم. یک کاراکتر کلد و بیرحم که رفتارش میتونه برای ما خیلی غیر قابل درک باشه. شخصی که ادعا میشه کارهاش شباهت‌های ترسناکی داره با قاتل زنجیره‌ای معروف جفری دامر. من ریتا هستم و توی این چنل پرونده های جنایی رو براتون تعریف میکنم. ما هر قسمت میریم سراغ یک داستان جنایی واقعی و با همدیگه تمام جزئیاتش رو بررسی میکنیم. پس اگر محتوای جنایی رو دوست دارید میتونید همین الان چنل رو سابسکرایب کنید تا جمع ما بزرگتر شه و یادتون باشه همین الان هم لایک رو بزنید. یک لحظه از شما زمان میبره اما به من خیلی انرژی میده. قبل از شروع کیس باید بهتون بگم پرونده امروز بسیار دیستربینگه، بسیار سنگینه و البته به شدت مثبت 21. بله مثبت 18 هم نه مثبت 21. پس حتما حواستون باشه زمان این کیس رو ببینید که تنهایید، بچه اطرافتون نیست یا حالا اگر داخل خانواده هستید افرادی هستن که یک مقدار باشون تعارف دارید. این کیسی نیست که بتونید جلوشون پلی کنید و تماشاش کنید. بریم به سال 2022 توی ساعت 3:25 صبح روز 23 فوریه یک خانومی به اسم تارا تماسی با پلیس میگیره. تارا وحشت کرده بود، حالش خیلی بد بود، با 911 تماس میگیره، میگه که سر بریده پسرم رو توی یک سطل پیدا کردم. لوکیشن پروندهمون توی آمریکاه و خونه تارا توی یک منطقه بود به اسم گرین بی. نیروی پلیس به سرعت خودش رو میرسونه. وقتی که به مقصد رسیدن خونه رو بررسی میکنن و واقعا با صحنه ای از یک قتل وحشیانه و خیلی بیرحمانه روبرو میشن. اونا سر یک انسان و یه سری ارگانهای مختلف مردونه که جدا شده بود داخل یک سطل رو پیدا میکنن. یه سری از مایعات بدن هم توی این سطل وجود داشت. 2 چاقو هم زیر تمام این مایعات و ارگانهای مختلف پنهان شده بود. همینطور یک دوشکی وجود داشت توی اون حالت زیرزمین مانند توی خونه تارا که روش یک عالمه خون خشک شده وجود داشت. بعد از دیدن صحنه جرم، بعد از دیدن چنین قتل وحشیانه‌ای فقط یک سوال داشت تو ذهن مامورهای پلیس میچرخید، اونم این که چه کسی میتونه چنین قتل وحشیانه‌ای انجام بده و الان کجاست؟ پزشکای مخصوص میرسن سر صحنه، آسیب شناس میاد و بعد از بررسی و معاینه جسد میفهمن که توی سر و ناحیه گردن علائم خفگی شدید دیده میشه و قطع کردن سر هم بلافاصله بعد از همین خفگی اتفاق افتاده. حالا جلوتر بهتون میگم چرا گفتن علائم خفگی شدید. در حالی که داشتن صحنه جرم رو بررسی میکردن یکی از ماموران میره تا با مادر قربانی که گفتم اسمش تارا بود و اون تماس اولیه رو با 911 گرفته بود صحبت کنه. تارا گفت که بین ساعتهای 2:30 و 3 صبح با صدای بسته شدن در از خواب پریدم، بعدش صدای روشن شدن و حرکت کردن یک ماشین رو شنیدم. اول فکر کردم که دوست دختر پسرم شاید که خونمون بوده سوار ماشینش شده و رفته، اما بعد متوجه شدم که چراغ زیرزمین روشنه و خب پیش خودم گفتم نه احتمالاً یکی تو خیابون همینطوری ماشین رو استارت زده و من اشتباه متوجه شدم، شاید با دوست دخترش هنوز توی زیرزمینن چون چراغا روشنه. ولی خب باز با این حال گفتم بذار برم یه سر به زیرزمین بزنم، یه وقت دزدی کسی نیومده باشه. رفتم زیرزمین رو نگاه کردم و کسی رو اونجا ندیدم تو همون یه نگاه اولی که انداختم. اومدم بیام سمت پله ها بالا که کنار پله ها یه سطل سیاه دیدم که یک پتو دور تا دور این سطل کشیده شده بود و خب خیلی برای من عجیب بود مثلا این سطل اینجا چیکار میکنه، چون این سطل جزو سطل‌هایی نبود که همیشه تو زیر زمین باشه و علاوه این که چرا یه پتو روشه.
هم شدم اون پتو، پارچه مانند، ملافه مانند، حالا هر چیزی که میشه بهش گفت رو زدم کنار و به محض اینکه این پتو رفت کنار دیدم سر بریده شده شد تایرین پسرم داخل این سطل قرار داره. حال تارا خیلی بد بود، واقعا به سختی میتونست با پلیس صحبت کنه، اما میگه که آخرین باری که من شد رو زنده دیدم روز دوشنبه 21 فوریه بود، دوروبر ساعت 9:30 شب، یعنی روز قبلش. دوست دختر شد، تیلر شابیزنس، اومده بود با یک ونی داشت دوست دخترش تا شد رو سوار کنه و با هم برن گردش. تیلر یک زن 24 ساله متأهل بود و مادر یک پسر بچه هم بود. بله، دوست دختر شد رسما متأهل بود و بچه هم داشت. گفتیم ما توی ماه فوریه هستیم، پس یعنی هوا خیلی سرده، زمستون، همه جا پر از برفه و بعد از اینکه میگردن با هم بیرون، بعد از چند ساعت میان خونه و قرار بود تیلر و شد با هم توی خونه وقت بگذرونن. اما خب بعد از تمام این اتفاقا من دیگه خبری از شد نداشتم و واقعا تصورم این بود که این دوتا با هم توی زیرزمینن، حالا دارن تایم میگذرونن یا هر کاری میکنن. منم از این اخلاقا نداشتم که هر یکی 2 ساعت یه بار برم به پسرم و دوست دختر پسرم سر بزنم و دیستربشون کنم. قبل از ادامه ماجرا بریم تا از شد بیشتر براتون بگم و با مقتول پروندهمون بتونیم ارتباط عمیق‌تری برقرار کنیم و بیشتر آشناشیم. شد توی 7 سپتامبر سال 1997 به دنیا اومد. اسم مادرش که گفتیم تارا بود، اسم پدرش مایکل. شد دوران کودکی بسیار نرمالی بود، به مدرسه تیزهوشان میرفت و سنش که یکم میره بالاتر همراه با پدر و پدر بزرگش مشغول به یکی از مشاغل خانوادگیشون میشه. در منابع من ذکر نکردن این بیزنس خانوادگیشون چی بوده، به خاطر اینکه خب دوست نداشتن این پرونده ساید افکتی داشته باشه روی درآمدشون. شاید پسر خیلی خیلی نرمال و معمولی بود، از کمپینگ کردن خیلی لذت می‌برد، عاشق بازی‌های کامپیوتری بود و پسری هم بود که برای خانواده‌اش زیاد وقت می‌ذاشت، برعکس حالا شاید خیلی از جوونا که دلشون می‌خواد اصلا از خانواده دور باشن و برن سراغ دوست و رفیقشون، شاید اینطوری نبود. شاید لذت می‌برد که داره با خانواده‌اش وقت می‌گذرونه. پسر مهربونی بود، دلسوز بود، از این شخصیت‌ها و اخلاق‌هایی داشت که اول به دیگران فکر می‌کرد، بعد به خودش. اول براش مهم بود اطرافیانش خوشحال باشن، حالشون خوب باشه و بعد به نیازهای خودش توجه می‌کرد. یکی دیگه از استعدادهایی که شد داشت کنده‌کاری روی چوب بود. خیلی هم توی این کار ماهر بود. متاسفانه به دلیل درخواست خانواده‌اش توی هیچ منبعی ذکر نکردن که اصلا چطوری میشه که شد با تیلر آشنا میشه و چه جزئیاتی دقیقاً توی رابطه‌شون وجود داشته. مثل خیلی از پرونده هایی که من تونستم به شما ریز به ریز جزئیات زندگیشون رو بگم، چنین دیتیلزی در این کیس وجود نداره و ما فقط میدونیم که تیلر و شد با هم زمانی که دبیرستان میرفتن ملاقات میکنن، آشنا میشن و از همون موقع هم با هم به صورت آن و آف همش توی ارتباط بودن. یه مدت با هم کانکت بودن، یه مدت دوباره اون ارتباطشون رو قطع میکردن، دوباره بعد چند وقت برمیگشتن به هم و این چندین و چند بار بینشون اتفاق افتاد. توی یک محله بزرگ شده بودن، دبیرستانشون رو که بهتون گفتم یکی بود، اما مشخص نیست واقعا رابطهشون چقدر عمیق بوده. آیا واقعا عاشق همدیگه بودن؟ آیا یک دوست دختر دوست پسری بودن که دیوانه وار به هم فکر میکردن، یا اینکه نه فقط حالتی بودن که برای نیازهای جنسی یا تایم پاس با هم وقت میگذروندن؟ اما خب ما گفتیم تیلر متأهل دیگه. افرادی که تیلر و همسرش رو میشناختن میگن که رابطه تیلر با همسرش از این اوپن مریج ها هست، از این روابط بازیه که خب از نظر همسر تیلر مشکلی نداشت که تیلر در کنار اون دوست پسر هم داشت. برای همین موضوع عجیبی نبودش که تیلر با چد در ارتباطه و حالتی نبودش که حالا تیلر یواشکی اصلا با چد در ارتباط باشه و در حال خیانت کردن به همسرش باشه. نمیدونم میتونم به رابطه تیلر و شد بگم یه جورایی حالت friends with benefit بود یا نه. اما خب از چیزی که از تیلر من توی این پرونده
تحقیقاتی که کردم، چیزهایی که به دست آوردم اینه که کلا تیلر کرکتری نیست که با آدم‌ها وارد رابطه عمیق و عاطفی بشه و بخواد این رابطه عمیق و عاطفی رو طولانی مدت نگه داره. صحبت از تیلر شد. خود تیلر کودکی بسیار بسیار افتضاح و سختی داشت. وقتی که سنش خیلی کم بود، مادرش بر اثر مرگ طبیعی از دنیا میره و بعد از مرگ مادرش پدرش شروع میکنه بهش سکشوال ابیوز کردن. این تجاوزها رو همینطوری انقدر ادامه میده تا دیگه تیلر به یک سنی میرسه که میتونست از خودش دفاع کنه و جلوی پدرش وایسه. اما از اونجایی که ما میدونیم قربانی های تجاوز خیلی وقتها خیلی هاشون ممکنه ساید افکت های متفاوتی داشته باشن، در تیلر هم ساید افکت این تجاوزها و درمان نکردنش شده بود این که توی زمان نوجوانی به بعد به حالا که دیگه جوانتر شده تبدیل شده بود به یک سکس ادیکتد. اعتیاد خیلی زیادی به سکس پیدا کرده بود، جوری که با هر مردی میدید دوست داشت وارد رابطه شه. یعنی این اصلا یه چیزی بود که بین اطرافیانش همه میدونستن. شما وقتی با دوستهای تیلر، با افرادی که حتی یک مقدار از تیلر آشنایی دارن صحبت میکردین، بلا استثنا جز به 2-3 تا خصوصیت یا ویژگی اصلی تیلر میگفتن خیلی اعتیاد به سکس داره، نمیتونه اصلا این اعتیادش رو کنترل کنه. باز برگردیم به صحبت‌های تارا، مادر شد. به پلیس میگه که وقتی شد و تیلر برگشتن خونه، رفتن زیر زمین. اتفاقا اون شب دوست پسر مادر شد یعنی تارا خونه‌شون بوده، پیش تارا بوده و تا نصف شب، تا نیمه های شب گفته بوده که من صدای بچه‌ها رو دارم از پایین از توی زیر زمین خونه میشنوم. حتی دوست پسر تارا به پلیس میگه من تا نصف های شب مطمئنم که صدای تیلر رو از زیر زمین شنیدم، نمیشنیدم دارن چی میگن به هم، ولی صداش رو شنیدم. اما خب چون که یه تایمی تارا و دوست پسرش هم خونه نبودن، از خونه زده بودن بیرون کاری انجام بدن و بعد برگردن، نمیتونستن دقیق به پلیس بگن که دقیقاً چه ساعتی این دوتا برگشتن خونه و رفتن توی زیر زمین. به هر حال دیگه نصف شب شده بود، تارا رفته بود که بخوابه. دور و بر ساعت 2:55 3 صبح بود که از خواب میپره، چون احساس کرد صدای در خونه رو شنیده و بقیه ماجرا که توی تماس 911 و به پلیس ها گفته بود. خب الان یک مظنون اصلی برای پلیس وجود داره، اون هم تیلره. پس میرن سراغ تیلر، آدرس خونش رو به دست میارن که باهاش صحبت کنن، ببینن اطلاعات بیشتری میتونن ازش بکشن بیرون، ببینن آخرین بار کی شد رو دیده، آخرین بار کی باهاش صحبت کرده، چه زمانی اون رو ترک کرده و رفته خونه خودش. کاراگاه‌ها واقعا میخواستن بفهمن که چه کسی این حمام خون رو به وجود آورده. تنها جوری هم که میتونستن بفهمن این بودش که یک تایملاینی مشخص کنن، یک خط زمانی برای خودشون تعیین کنن و بر اساس اون بفهمن این حموم خون که به وجود اومده کار کیه. اما یه چیزی رو که ازش مطمئن بودن به خاطر مدل کشف جسد شد این بودش که هر کسی این قتل رو انجام داده به معنای واقعی یک هیولاست و باید هر چه سریعتر پیدا شه. ممکنه این هیولا برای آدم‌های دیگه هم خطرناک باشه. نیروهای پلیس میرسن به خونه، آپارتمان تیلر، میبینن که ونش اونجا پارکه، سمت ونش میرن، به ونش نزدیک میشن، از پنجره های ماشین داخل رو نگاه میکنن که ببینن حالا مثلا چیزی توی ماشین هست، به هر حال سرچیه که همیشه باید انجام بدن. و وقتی مشغول بررسی اون ون بودن، یهو میبینن که تیلر توی ماشینه. یه شلوار و یه لباس مشکی تنش بود و وقتی که نیروهای پلیس رو دید در حالی که چراغ قوه دستشون بود، خشکش زد به خاطر اینکه فهمید پلیسا اومدن تا بازجویی کنن باهاش و در حالی بودش که دستها و لباسش پر از خون بود. افسرها مستقیم تو چشای تیلر نگاه میکنن و بهش میگن که میدونی ما برای چی اینجاییم؟ تیلرم رو کراس بهشون میگه به خاطر اینکه حکم دستگیری منو دارید. بهش میگن باید همراه ما بیای به پلیس استیشن، میبرنش برای کوئسشنینگ. وقتی که کاراگاهی که قرار بود این پرونده رو روش کار کنه و کیس رو گرفته بود دستش، میره پیش تیلر میشینه تا باهاش صحبت رو شروع کنه، متوجه میشه که یه بریدگی بزرگ روی انگشتش هست و خراش‌های زیادی هم روی بازوش
وجود داره. کاراگاه ازش میپرسه این زخما دلیلش چیه روی دستات و تیلر هیچ اشاره‌ای به بریدگی شدید روی شستش اشاره نمیکنه، به دستاش اشاره میکنه، میگه اینا رو من اعصابم خورد بوده خودزنی انجام دادم. اما کاراگاه میدونست این زخراش بزرگی که روی شستش اتفاق افتاده بر اثر کار کردن با چاقوه. ما زیاد توی کیس های دیدیم، پلیس ها هم این موضوع رو زیاد دیدن، افرادی که سعی میکنن به آدم های دیگه ضربه های متعدد چاقو بزنن و یا بدنی رو تیکه تیکه کنن، خیلی وقتها با همون چاقو دست خودشون رو هم میبرن. به هر حال کاراگاه پرونده رو جلوی تیلر باز میکنه، بهش میگه که باید مصاحبمون رو با هم شروع کنیم و ما مقتول رو پیدا کردیم، ما شد رو پیدا کردیم. و تیلر این حالتی بود که آره خیلی وضعیت فاکتاپیه. با تیلر صحبت میکنن، میگن که تو شد رو میشناختی؟ میگه آره میشناختم، انکار نمیکنه. بهش میگن که تو مثلا فلان ساعت نصف شب سوار ونت شدی، از خونه شد رفتی خونه خودت و تیلر این موضوع رو هم تایید میکنه. بهش میگن مابقی بدن شد کجاست؟ ما نتونستیم بقیه اعضای بدنش رو پیدا کنیم. و خیلی ریلکس بهشون میگه بقیهش تو زیر زمینه، برید بگردید پیداش میکنید. و خب در حالی که یک کارآگاه داشت باش بازجویی میکرد، به چند تا از نیروهای پلیس اطلاع میدن که اون خونه رو بیشتر بگردید، در واقع زیر زمین رو بیشتر بگردید، امکان داره مابقی بدن شد رو بتونید تو همون زیر زمین پیدا کنید. کارآگاه ازش راجع به اینکه چه اتفاقی افتاده بود سوال میپرسه و تیلر با بیخیالی جواب میده که آره سوال خیلی خوبیه که داریم میپرسین، و بعد توضیح میده که اون لحظه بیهوش بوده و خیلی چیزای زیادی یادش نمیاد. کارآگاه بهش میگه یعنی چی بیهوش بودی؟ میگه که من چند ساعت پیش رفته بودم پیش یکی از دوستام، ازش یک دراگی گرفته بودم، مواد مخدر گرفته بودم و آورده بودم که باشد با هم بکشیم. حالا این مواد مخدرهای مختلف چیا بودن؟ ماریجوانا بودن و شیشه. اما خب مثل این که قبل از اینکه بیان خونه و توی زیرزمین شروع کنن حالا شیشه کشیدن و ماریجوانا کشیدن، یک عالمه قرص‌های روانگردان هم مصرف میکنن. به هر حال میرسن خونه شد، میرن تو زیر زمین، یک مقدار شیشه میکشن، 5 دقیقه بعدش تصمیم میگیرن که با هم سکس کنن. 2 تا ست زنجیر بیرون میاره، به شد میگه که بیا با این زنجیرها با هم سکس کنیم. حالا چرا 2 تا ست؟ یه ست زنجیر برای خودش بود، یه ست زنجیر هم برای شد. شد زنجیر رو بر میداره دور گردن خودش میپیچه. تیلر بهش میگه که وای چه بانمک، شبیه قلاده سگه، تو الان مثل سگ شدی. کاراگاه ازش میپرسه اولین بار بود که این مدلی با هم رابطه جنسی برقرار میکردین؟ و تیلر میگه که نه، ما بارها و بارها از زنجیر برای سکسمون استفاده کرده بودیم و این مدل سکس چیز جدیدی نبود بینمون. میگه که شد روی شکمش دراز کشیده بود، من هم اومده بودم روی اون نشسته بودم تا با پوزیشن سکسشون، یعنی این مدلی بود، تا با هم سکس کنیم. و وقتی که سکسمون رو شروع میکنیم من هم آروم آروم شروع میکنم به کشیدن این زنجیری که دور گردن شد بود. هر چقدر زنجیر رو بیشتر میکشیدم بیشتر دور گردن شد چفت میشد و دیگه حالتی شد که کامل محکم شده بود دور گردنش و داشت کم کم حالت خفگی به شد دست میداد. ولی من زنجیر رو شل نکردم و در ادامه این محکم زنجیر رو کشیدن شد کلی خون سرفه کرد، کلی خون بالا آورد. تیلر در ادامه میگه در حالی که زنجیر دور گردنش رو همینطور داشتم محکم و محکمتر میکشیدم، داشتم به صورتش نگاه میکردم، منتظر بودم که بمیره ولی نمیمرد. و دیدن اون صحنه، دیدن شد که در حال خفه شدن بود، دیدن شد که داشت خون بالا می آورد به خاطر فشاری که داشت به گردنش می اومد و منی که در حال سکس کردن باهاش بودم، روش نشسته بودم، همه اینا به من یک برانگیختگی جنسی داد. پس تصمیم گرفتم همینطوری که دارم به حرکتم توی سکس ادامه میدم، این زنجیر رو بیشتر و بیشتر دور گردنش بکشم و محکم ترش کنم. تمام مدت توی ذهنم میگفتم من از این کار خوشم اومده و میخوام ادامهش بدم. میگه بین 3 تا 4 دقیقه طول کشید تا شد کامل خفه شه و بمیره.
و با اینکه شد داشت خون بالا می آورد قبل از مردنش، تیلر همچنان داشت به خفه کردنش و سکس کردن باهاش ادامه میداد، چون میخواست ببینه چه اتفاقی میفته. یعنی ببینید چقدر این آدم سیک و دیوونه است. مصاحبه هاش واقعا عجیب بود. مثلا یه جا به کاراگاه میگه که وقتی داشتم شد رو خفه میکردم هنوز میتونستم تپش قلبش رو حس کنم، بدنم به بدنش چسبیده بود و تپش قلبش رو میفهمیدم، واسه همین محکمتر زنجیر رو کشیدم و به خفه کردنش ادامه دادم، اما هنوز نمرده بود، شاید خیلی برای زنده موندن مقاومت میکرد. حالا تیلر تمام این جزئیات رو تو چه حالتی داره، یعنی چه چیز دیگه ای چاشنی داستانش کرده و داره به پلیس تحویل میده؟ داره میگه که بعد من خب چون خیلی های بودم هی از حال میرفتم، باز دوباره به هوش میومدم و توی چند بار این از حال رفتن و به هوش اومدن یه بار دیدم که شاید دیگه مرده. من اصلا اون شب اون لحظه هوشیار نبودم. اما هم ما اینو میدونیم هم پلیس این موضوع رو فهمیده بود که نه، تو اتفاقا خیلی هم هوشیار بودی، به خاطر اینکه داری ماجرا رو بسیار دقیق و با جزئیات مو به مو تعریف میکنی. توی بازجوییاش با نیروی پلیس به اون بخش هایی میرسید که داشت حرکت های سکسیش رو تعریف میکرد، داشت به قتل رسوندن شد رو تعریف میکرد، یهو غرق جزئیات میشد و با لذت اینا رو میگفت. اونجاها یادش میرفت بگه که از حال رفتم، ولی بعد از کلی صحبت کردن یهو یادش میافتاد که اوکی، من الان باید تظاهر کنم که اون لحظه از حال رفتم یه چند دقیقه، بعد دوباره به هوش اومدم. یه جای دیگه از یکی از کاراگاه‌ها میپرسه میدونین چه حسی داره وقتی یه چیزی رو انقدر دوست داری که میخوای بکشیش؟ کاراگاه‌ها اینطوری بودن که نه نمیدونیم، ما هرگز همچین چیزی رو تجربه نکردیم تو زندگیمون. بهش میگن بعد از اینکه شد رو کشتی با جسدش چیکار کردی، این رو برای ما تعریف کن. و حالا من هم میخوام چیزهای دارکتری راجع به این قتل براتون تعریف کنم، پس یا یک کیسه نایلون کنارتون بذارید که اگه حالتون بد شد اون تو بالا بیارین، یا اینکه یک آبغند چیزی کنارتون باشه، چون واقعا یکی از افتضاح ترین پرونده های جنایی بود که من تا الان باهاش روبرو شدم. میگه بعد از اینکه شد مرد، من تا 2-3 ساعت بعد از مرگش با اندام جنسیش بازی میکردم، اندام جنسیش رو میخوردم، بلوجاب براش انجام میدادم، یک دیلدویی کنارم داشتم، این دیلدو رو توی مقعد شد و همینطور اندام جنسی و مقعد خودم فرو میکردم و هر حرکت جنسی که میشه توی اون شرایط با یک جسد، با یک دیلدو و با بدن خودش انجام بده، تا 2-3 ساعت بعد از مرگ شد داشت انجام میداد. کاراگاه ازش میپرسه وقتی که داشتی شد رو خفه میکردی آیا شد مقاومتی از خودش نشون داد؟ تیلر جواب دادن به این سوال رو میپیچونه. در واقع در جواب این سوال میگه که من چندین و چند ساعت داشتم با جسد شد وقت میگذروندم. همون چیزایی که الان براتون تعریف کردم، هم انجام همون کارها منظورش بود. خب پس توی همون بازه زمانی بدن شد رو هم تیکه تیکه کرده توی زیر زمین. گفتم بهتون مصاحبهات واقعا عجیب بود. مثلا یه جا وقتی داشتش به کاراگاه‌ها توضیح میداد که چجوری اعضای بدن شد رو تیکه تیکه کرده یا بقیه اعضای بدن رو کجا گذاشته، برمیگرده میگه ای بابا سر لعنتی، یادم نمیاد سر شد رو کجا گذاشتم، باورم نمیشه، مگه میشه آدم یادش بره؟ یادم بود سرش رو کجا قایم کردم و الان یادم نیست. میدونید واقعا یه حالتی که مثلا انگار آدم میگه یادم بود کلید خونه کجا گذاشته شده بودا الان ولی یادم نیست. مثلا گوشیم تا همین چند دقیقه پیش دستم بود و آخرین بار نمیدونم کجا گذاشتم. منتها با این تفاوت که تیلر داره راجع به تیکه های بدن دوست پسرش صحبت میکنه و میگه یادم نیست. ازش میپرسن خب اوکی سرش رو فراموش کن، چون خب سر رو پیدا کرده بودن تو سطل بود دیگه. حالا خود تیلر ادعا میکرد، میگفت فراموش کردم یادم نیست کجاست. بهش میگن که بقیه اعضای بدن شد رو کجا گذاشتی؟ مجدد تیلر میگه گفتم بهتون تو زیر زمینه. کاراگاه‌ها بهش میگن میشه آدرس دقیق تر بدی، چون نیروهای ما توی زیر زمینن و نتونستن پیدا کنن. شاید خیلی حرف عجیبی میزنه. میگه که ببین نیروهای پلیس، نیروهاتون قراره از این پروسه پیدا کردن اجزای تیکه های بدن شد لذت ببرن، چون من بدنش رو تیکه تیکه کردم و هر کدومش رو یه جا گذاشتم. انگار که داره راجع به یه بازی، نمیدونم، اصلا خیلی صحبتاش عجیبه، انگار داره راجع به همچین چیزی حرف میزنه.
خب پلیس میدونست که مثل اینکه یه قایم موشک بازی پیش رو داره تا بتونه همه اندام‌ها رو پیدا کنه. سعی میکنن همین تاپیک رو واسه تیلر نگه دارن، بلکه بالاخره از زیر زبونش بتونن بکشن بیرون، ببینن کجای زیر زمین گذاشته. و در انتها هم تیلر میگه باشه بابا، برای اینکه کارتون رو راحت کنم یه راهنمایی بهتون بدم، یه دونه از پاهاش توی ون خودمه، توی ماشینش. ازش میپرسن جسد رو چجوری تیکه تیکه کردی و میگه که خب من رفتم تو آشپزخونه، یه سری چاقو اونجا وجود داشت، اون چاقوها رو برداشتم. بعضی از این چاقوها که از این چاقو صاف‌ها بود، با اونا خیلی اجزای بدن و اندام سخت جدا میشد. بعد یهو به فکرم رسید که میتونم از این چاقو دنده‌ای استفاده کنم. رفتم از آشپزخونه چاقو دنده‌ای برداشتم و با چاقو دنده‌ای خیلی اجزای بدن راحت‌تر جدا میشد. یادتون باشه شما هم اگر خواستید جسدی رو تیکه تیکه کنید چاقو دنده‌ای بهتره. اینا رو داشت به کاراگاه‌ها میگفت. واقعا عجیبه تو بشینی تو چشم پلیسا نگاه کنی و بهشون بگی که یادتون باشه اگر خواستید کسی رو بکشید از چاقوی دنده‌ای استفاده کنید، نه چاقوی معمولی. میگن چاقوها کجاست؟ میگه چاقوها هم مثل بقیه اجزای شد توی کیسه سیاهه، باید تو همون زیرزمین باشه. چون میدونید چیه، من هر کیسه ای که دستم میومد بر میداشتم تا ازش استفاده کنم و اندام و اجزای بدن شد رو توش فرو کنم. در اینکه تیلر یک قاتل هیچ شکی نیست، سوای تمام مدارک فیزیکی و علمی مثل دی ان ای و اینجور چیزایی که از توی صحنه جرم میشه پیدا شه، اعترافات خودش با دقیقاً اون چیزهایی که نیروهای پلیس داشتن تو صحنه قتل پیدا میکردن یکی بود. یه سری نیروی پلیس هم میفرستن تا مجدد ون تیلر رو بررسی کنه. میبینن که بله این شهادتش هم، این اعترافش هم درست بوده. قسمت‌هایی از اندام شد توی ماشین تیلر بوده، مثل 2 تا پا و همینطور چند تا کیسه توی ونش بوده که توی اون کیسه ها هم بعضی از بخش‌های مختلف بدن شد بوده، از جمله قسمت بالاتنه شد. توی یک کیسه دیگه یه دونه چاقو وجود داشت، احتمالاً یکی از چاقوهایی بود که تیلر تلاش داشت باهاش بدن شد رو تیکه تیکه کنه و یه سری اندامهای داخلی بدن شد. حدس پلیس این بود تلاش کرده روی همون دوشکی که شاید از اول همونجا خوابیده بودن و داشتن سکس میکردن و شد رو کشته بدنش رو تیکه تیکه کنه، چون اون دوشک و کلن اطراف تخت پر از خون بود، غرق در خون بود. پلیس توی زیرزمین یه چیز دیگر رو هم پیدا میکنه که ادعای تیلر رو تایید میکنه. یه لوله شیشه‌ای پیدا میکنن، یه سری ماریجوانا پیدا میکنن که خب پس این درست بوده که گفته ما رفتیم توی زیرزمین و شروع کردیم شیشه کشیدن. همینطور توی زیرزمین یه حموم دستشویی خیلی کوچیک داشت، یه دونه از این دوش تلفنی سرپایی‌ها داشتش. دور تا دور این دوش پر بود از لکه‌های خون. حالتی بودش که تیلر بعد از اینکه دیگه کارش با تیکه تیکه کردن جسد تموم شده رفته و تلاش کرده که دوش بگیره و خب در حالی که داشته خودش رو میشسته آب خورده به بدنش، خونهایی که رو بدنش سر تا سر خون بوده، آب خورده به این خونا پاشیده همجور به این ور اون ور. تیلر در ادامه به نیروی پلیس میگه میدونید چیه، من نقشم این بود که کامل خودم رو تمیز کنم و تمام اجزای بدن شد رو تو کیسه کنم و با خودم ببرم، اصلا نذارم. اشتباه من بود که گذاشتم سر و بقیه اجزای بدنش توی خونه باشن. اما یهو یه حالت پارانوید بهم دست میده، یهو میترسم، یهو حالم بد میشه و فقط بعضی از بخش‌های بدنش رو تونستم ببرم بذارم توی ونم. ببینید یعنی تیلر نمیگفت ناراحتم از اینکه شد رو اینجوری کشتم، شد رو به قتل رسوندم، تا 2-3 ساعت ازش سوء استفاده جنسی کردم، بهش تجاوز کردم. میگفتش که ناراحتم برای اینکه یهو پارانوید شدم و یادم رفت بقیه اعضای بدن شد رو بردارم، یادم رفت سرش رو بردارم. ناراحتم از اینکه سرش رو توی سطل توی زیر زمین جا گذاشتم. خیلی اصرار داشت که من پلن کشتن شد رو از قبل نچیده بودم، برنامه‌ای توی ذهنم نداشتم، اما همیشه فانتزی این رو تو سرم داشتم که یک آدمی که در حال خفگیه چطوریه که آدم باش سکس کنه، چه حالی داره همچین سکس کردنی. بهش میگم وقتی تصمیم داشتی بدن شد رو تیکه تیکه کنی، اولین قسمتی که شروع کردی به
تیکه تیکه کردن کجا بود؟ میگه از سرش شروع کردم. سرش از تخت آویزون شده بود و منم پیش خودم گفتم اوکی خب بذار از همین سرش شروع کنم. زیر سرش یک سطلی گذاشتم تا وقتی که دارم میبرم خونی که جاری میشه بریزه توی اون سطل و هر وقتم که این سطل پر خون میشد میبردم توی حموم خالیش میکردم. تو بازجویی‌ها ازش میپرسن فکر میکنی کار درستی انجام دادی؟ و تیلر باز یک حالت بسیار خونسرد و ریلکسی بود و گفت که به هر حال کاریه که شده. تیلر الان متهم به قتل عمد درجه 1 و سوای اون سوء استفاده از جسد، سوء استفاده جنسی، در واقع تجاوز به جسد، با تمام این اتهامات روبروه و این رو هم باید براتون منشن کنم که قبلا به خاطر یک کتککاری که با یکی دیگه کرده بود یه مدت افتاده بود زندان، دستگیرش کرده بودن، زندان بود و خب اومده بود بیرون، یعنی یه جورایی مثلا حالت آزادی مشروط داشت. حالا این آزادی مشروطش که اتفاق افتاده بود دقیقاً چند ماه قبل از اینکه شد رو به قتل برسونه، یعنی جنوری سال 2022 به صورت مشروط از زندان آزاد شده و چند ماه بعد شد رو با این وضعیت به قتل رسونده. حتی یه چیز خیلی عجیب این که از این مانیتورا به پاش بود که لوکیشنش رو پلیس ها بتونن بررسی کنن، اما اون شبی که شد رو به قتل رسونده بود این مانیتور رو از پاش جدا کرده بود. منتها تو این فاصله‌ای که حالا پلیس ها بفهمن مانیتور از پاش جدا شده و بتونن لوکیشنش رو پیدا کنن، قتل اینقدر سریعتر اتفاق افتاده بوده که پلیس های جنایی سریعتر از اون یکی پلیس ها رسیده بودن برای آزادی مشروطش. خب این اخبار واقعا وحشتناک قتل شد همه جا پخش شده، همه شوکن، خانواده شد خیلی حالشون بده، اما همسر تیلر تمام مدت طرفش بود. میگفتش که تیلر زن من توی این ماجرا بیگناهه، حتی توی پروفایل فیسبوکش یک سره این اخبار رو منتشر میکرد و تلاش میکرد که از تیلر یک انسان خوب بسازه. حتی توی بایوی فیسبوکش نوشته بود من به همسر زیبام اعتماد دارم و هر کاری میکنم تا ازش محافظت کنم. قوی باش عزیزم، دوست دارم. اما هر چقدر دادگاه‌های تیلر جلو میرن این فعالیت‌های همسرش هم کمتر و کمتر میشه، بایوی فیسبوکش پاک میشه و خیلی از پست‌هایی هم که در حمایت از همسرش گذاشته بود به مرور پاک میشه. وقتی که برای دادگاه‌های تیلر داشتن فضای مجازیش رو بررسی می‌کردن می‌بینن تیلر هم توی فضای مجازیش اصلا قبل از اینکه این قتل اتفاق بیفته خیلی فعالیت‌هاش عجیب و غریب بود. پست‌های عجیب و غریب می‌ذاشت، خیلی راجع به این که چقدر سکس خوبه، سکس با چند نفر خوبه، چند بار سکس در طول روز خوبه، سکس‌های خشن خوبه، فعالیت می‌کرد، پست می‌ذاشت. یعنی شما اگر پروفایلش رو می‌دیدید متوجه می‌شدید که واقعاً یک سکس ادیکتده. و یه سری مطالب عجیبتر دیگه داشت، مثل این که یکیشو براتون تعریف میکنم. نوشته بود یه بار رفتم به یه معتاد گفتم من هرگز دست از مواد خریدن برای تو بر نمیدارم، یعنی همیشه واسط مواد میخرم تا بتونم بشینم مواد کشیدن تو رو نگاه کنم و مرگت رو تماشا کنم. خب این واقعا حرف عجیبیه که شما پستش کنی توی فضای مجازیت. در جریان دستگیری تیلر یه سری حرف‌های دیگه هم زده شده این وسط. من نمیدونم واقعا آیا اینا فقط شایعه است، چون ما دیدیم توی کیس‌های خیلی افتضاح، قتل‌های واقعا خیلی فجیع، خیلی خشن و هولناک معمولا یک سیلی از شایعه هم درست میشه. نمیدونم صحت این حرف چقدره، چون مطمئن نیستم، دارم فقط براتون بیان میکنم. و اونم این بود که تیلر با یه سری از آدم‌ها که توی کار قاچاق آدم بودن در ارتباط بوده، مرتبط بودن با هم. حالا من نمیدونم این ارتباط در چه حد بوده، یعنی تیلر هم کار قاچاق آدم میکرده با اینا، یا فقط اینا همو میشناختن صرفاً با یه قاچاقچی انسان دوست بوده، یا نه اصلا هیچ کدوم از اینا نبوده. اما خب خیلی این قاچاق انسان به کیس امروز ما ربطی نداره، حداقل تا جایی که من توی منابع تحقیق کردم. لازم دونستم این رو هم بهتون بگم که
بالاخره میگن تا نباشد چیزکی مردم نگویند چیزها. یه ارتباطات خیلی بدی تو داشتی دیگه که همچین حرفهایی هم راجبت در اومده. بالاخره زندان رفتی، از زندان اومده بودی بیرون، آزادی مشروطه تو هنوز 6 ماه نشده زیر پا گذاشتی، همچین قتل فجیعی انجام دادی. من که خودم خیلی بهش خوشبین نیستم، ولی قضاوت نهایی با شما. یک روزنامه‌ای که از زمان قدیم خیلی علاقه داشته به جمع کردن مطلب در رابطه با قتل‌های سریالی جفری دامر، خیلی روزنامه قدیمیه، نظرش به این قتلی که تیلر انجام داده جلب میشه و تصمیم میگیره که باهاش بره یه مقدار صحبت کنه، مصاحبه کنه. یک روزنامه نگاری رو میفرستن برای ادامه مصاحبه با تیلر و توی این حرف‌ها تیلر به اون خبرنگار میگه که من همیشه عاشق جفری دامر بودم، یکی از قاتل‌های سریالی مورد علاقه من بود. اصلا دلیل اصلی این که این روزنامه، مدیریت این روزنامه، نظرش روی قتل تیلر جلب شده بود چون میگفت که ما میدیدیم الگوی قتلی که تیلر انجام داده خیلی شبیه به کاری که جفری دامر کرده بود. حالا ما نمیدونیم بر اساس چه منابعی دارن این حرف رو میزنن، چون بحث معاینه شدن تیلر توسط یک روانپزشک نیست، ادعاهای یک روزنامه‌ایه که میگه من اون زمان که جفری دامر داشت قتلاشو انجام میداد خیلی روش تحقیق کردم و چیزی هم که الان از تیلر داریم میبینیم اینه که اون هم مثل جفری دامره. اما خب این خیلی تو دهنا میافته، خیلی همه جا پخش میشه که تیلر زنی که تلاش داشت تا مثل جفری دامر یک نفر رو به قتل برسونه. قاضی دستور میده از نظر روانی تیلر رو ارزیابی کنن، ببینن که آیا میتونه برای دفاع از خودش توی دادگاه حاضر شه یا نه و به عنوان شخص قادر به دفاع از خودش توی جولای 2022 محاکمش آغاز میشه. با وجود اینکه به همه چیز اعتراف کرده بود، با وجود اینکه بهتون گفتم تمام مدارک و شواهد فیزیکی، دی ان ای، همه چیز توی صحنه جرم وجود داشت، اما اول دادگاه که قاضی ازش میپرسه آیا خودت رو گناهکار میدونی یا بیگناه، میگه بیگناه و خب دادگاه دوباره میره برای چند ماه بعد به خاطر اینکه اعلام بیگناهی کرده و اصلا روند دادگاه ها حالا باید جور دیگه ای پیش بره. خیلی دوست داشت همش بازی بده همه رو. در واقع تیلر ادعای بیگناهی کرده بود به دلیل جنون و حالا قاضی دستور داده بود که ارزیابی‌های روانی بیشتری از تیلر انجام شه و ببینن که آیا واقعا اون به دلیل جنون این قتل رو انجام داده یا نه، روانش خیلی هم سالمه، هر دلیلی داشته قتلش، جنون بهش دست نداده. متاسفانه چند ماه طول میکشه تا بتونن ارزیابی روانشناختی براش انجام بدن. اصلی ترین دلیلش همین بود که خود تیلر اصلا همکاری نمی‌کرد، خیلی بازی در می آورد. یعنی هی تاریخ دادگاهش رو تعیین می‌کردن، هی پزشکا میگفتن ما هنوز به نتیجه دقیقی در رابطه با وضعیت روانی تیلر نرسیدیم و باز دوباره مجبور بودن تاریخ دادگاهش رو بندازن عقب‌تر. به هر حال قاضی یک تاریخی رو مشخص میکنه، میگه اگر تا این تاریخ تیلر همکاری کرد و به روانشناس‌ها کمک کرد که بتونن مورد ارزیابی قرارش بدن که خب هیچی، اگر نکرد دادگاه‌ها براش شروع میشه با صرف نظر به این که اصلا این آدم صلاحیت روانی داره یا نه، ما دادگاهاش رو آغاز میکنیم و دیگه اونطوری میشه که بالاخره 3 تا پزشک میتونن معاینش کنن و هر 3 پزشک نتیجه معایناتشون این بودش که تیلر به جنون نرسیده و صلاحیت روانی داره. اما خب ما رسیدیم به مارچ سال 2023، یعنی ببینید چقدر کش داده همه چی رو تیلر. دادگاه‌ها شروع میشه و وکیلش ادعا میکنه درسته که الان در حال حاضر تیلر صلاحیت روانی داره، اما اون زمانی که قتل رو انجام داده، زمان ارتکاب جرم، درست و از غلط تشخیص نمیداده، حواسش سر جاش نبوده و یک آن جنون بهش دست داده که خب این ادعا هم میشه که از سمت یک وکیلی یا خود شخص متهم بیان بشه، چیز دور از عقلی نیست، نادره اما خب میشه بیان شه. به هر حال قرار میشه توی جلسات دادگاهش یک پزشکی رو بیارن که اون پزشک در رابطه با این مسائل بیشتر صحبت کنه.
اون پزشک میاد و تیلر یه کار واقعا عجیبی میکنه. من حالا تصاویرش رو برای شما میذارم. تیلر تو همون جلسه با دستهای بسته به وکیلش حمله میکنه و تلاش داشت که با آرنج بهش حمله کنه. یکی از مامورای پلیس تیلر رو میندازه زمین، تقریبا باهاش درگیر میشه. تیلر خیلی مشت و لگد میزد، تلاش داشت که فرار کنه و کلاً دادگاه رو خیلی به هم میریزه. سوال اصلی که اینجا به وجود میاد اینه که آیا واقعاً تیلر یک شخصیت سایکوپت داره یا اینکه داره تلاش میکنه ادای یک آدم دیوونه رو در بیاره و بقیه حمله کنه؟ در واقع داره نقش بازی میکنه، ادای اینو در میاره که ادعای جنونش رو بتونه ثابت کنه. نمیدونم. در رابطه با همچین افرادی هیچ وقت نمیشه به جواب قطعی رسید. اما خب بعد از اینکه تیلر به وکیلش حمله میکنه، گفتیم مثلا کلا دادگاه مختل میشه، وکیلش هم استعفا میده و قرار میشه پروندهش بیفته دست یک وکیل دیگه ای. توی دادگاهش یک اتفاق دیگه میفته واقعا عجیب بود برای من. خب ببینید الان تیلر به قتل، تیکه تیکه کردن جسد، بی احترامی کردن به جسد و همینطور تجاوز به جسد اومده دادگاه. وکیلاش میگن نه، تجاوز به جسد چیز درستی نیست، شما اینو نمیتونید بگید. حرفشون این بود که شاید مرده بوده و وقتی که مرده دیگه طرف شخص حساب نمیشه. در واقع اتهامی که وارد شده بود به تیلر تجاوز بود و وکیلاش میگفتن شاید که مرده بوده اون موقع. کسی که مرده دیگه شخص حساب نمیشه، به شخص هم که تجاوزی صورت نمیگیره که. مثل همون استفاده ای که خیلی عامیانه بخوام بهتون بگم، وکیلاشش هم میگفتن تیلر استفاده ای که از دیلدوش داشته میکرده شاید هم از اونجا به بعد دیگه مثل اون دیلدوه بوده. کسی که داره با دیلدو مثلا خود ارضایی میکنه که تجاوزی نکرده، خب شاید هم مثل اون دیلدو بوده چون مرده بوده. این حرف وکیلاش بود و واقعا ناراحت کننده است. اینکه قرار نیست تجاوز فقط، بله در 99% مواقع تجاوز توسط مردها به زنها اتفاق میفته، اما خب 1% نادری هم وجود داره مثل کیس امروز و حرفشون این بوده که این اتهام رو باید برداری. که خب خیلی دادستانی خوشحال نبود با این حرف، خیلی قاضی این حرف رو قبول نداشت، میگفتن نه اشتباه، تجاوزه. حتی تیم دفاعیه یک حرف دیگه هم میزنن، میگن اصلا چی میگید شماها، جسد شاید انقدر تیکه تیکه شده بود که امکان تجاوز بهش وجود نداشت. در حالی که ما نباید اعترافهای تیلر رو فراموش کنیم. تیلر خودش گفته بود که من اول 2-3 ساعت با بدن مرده شاید رابطه جنسی برقرار کردم و بعد شروع کردم تیکه تیکه کردنش. اتفاقا دادستانی این موضوع رو هم بیان میکنه، میگه این آدم خودش چنین چیزهایی اعتراف کرده، اما وکلاش میگن نه، چون تیلر تحت تاثیر مواد مخدر بوده اصلا به اظهاراتش هیچ اعتمادی نیست، اصلا نمیشه واقعا حساب کرد رو اظهاراتی که داشته. شما در حالی که این آدم های بوده باهاش بازجویی کردید. اوکی خیلی خوب، های بوده، پس چطور همه چیزو به پلیس داشت خیلی مو به مو و دقیق میگفت و فقط راجب این نکته، راجب این موضوع دیگه های بود و حالیش نبود چی داره میگه؟ مادر شاید به شدت دنبال عدالت برای فرزندش بود و فراموش نکنیم که چه شاک، ترس و غم بزرگی سراغش اومده، اونم وقتی بچه‌شو توی اون وضعیت وحشتناک دیده و هیچ پدر و مادری نیست که دوست داشته باشه در دنیا چنین صحنه‌ای رو ببینه. در نهایت تیلر گناهکار بود در تمام موارد، یعنی قتل عمد، قتل درجه 1، تکه تکه کردن جسد و تجاوز جنسی. اما خب این حکم تجاوز جنسی دادنه هم باز ذره داستان بود. حکم تجاوز جنسی درجه 3 میدن و تفاوتش با درجه 1 چیه؟ میگن که به هر حال شاید زنده نبود وقتی که تیلر داشت بهش تجاوز میکرد، چون خب وقتی که زنده بود که با میل رضایت خودش داشتن با هم سکس میکردن. برای همین تجاوز جنسی درجه 3 بهش دادن نه درجه 1. خیلی توی حکم تیلر تفاوتی نداره، یعنی همون یه دونه قتل درجه 1ش واسش کافیه که بره با برف چند صد سال دیگه بیاد. به علاوه این که تیکه تیکه کردن جسد رو هم ما توی پروندهش داریم، ولی بحثمون چیز روانیشه. میدونید
برای خانواده شد بحث اون آرامش روانیشه. حکمی که بهش میدن حبس ابد بدون امکان آزادی مشروط بود. اتفاقا حکم تیلر رو هم همین چند ماه پیش براش حکم نهاییش رو صادر میکنن. خوشحالم که این پرونده موقعی دست من رسید و انتخابش کردم که وقتی داشتم تحقیق میکردم دیدم چون حکم رو بهش دادن، چون فکر میکنم خیلی هممون تو کف میمونیم که چه حکمی میخوام به این آدم بدن. تیلر توی زندانه و هرگز قرار نیست رنگ آزادی رو ببینه، چون درخواست زدن آزادی مشروط رو اصلا نمیتونه بکنه. و مثل همیشه قبل از اینکه پرونده رو کامل تموم کنیم بریم تا چند لحظه راجب شد قربانی امروزمون با هم صحبت کنیم. شد یک زندگی جوون پر جنب و جوش و امیدوار کننده داشت که به طرز غم انگیزی با خشونتی فجیع کوتاه شد. لبخند درخشان و روحیه سخاوتمندانش هرگز از ذهن اطرافیانش پاک نمیشه. تیلر به بدترین روش‌های ممکن این مرد رو شکنجه کرد و هیچ کس نمیدونه در لحظات آخر زندگی شد چه چیزهایی از ذهنش گذشته و چه میزان درد و رنج رو حس کرده. داستان به قتل رسیدنش غیر قابل تصور و وحشتناکه. هیچ کس سزاوار چنین مرگی نیست. یادش زنده و گرامی. ممنون که تا اینجا با من همراه بودید. پرونده به اتمام رسید. اگر فراموش کردید پرونده رو لایک کنید، لایکتون خیلی من رو خوشحال میکنه. اگر فراموش کردید که کانال رو سابسکرایب کنید و فن ترو کرایم هستید، دعوتتون میکنم که با سابسکرایب کردنتون جمع ما رو بزرگتر کنید. و در نهایت مثل همیشه منتظر خوندن کامنتاتون هستم. این کیس پرحاشیه، کیس جنجالی، واقعا قتل‌های افتضاح مغز من که سود کشیده بود. نظر شما چیه؟ میام تا کامنتاتون رو بخونم. مراقب خودتون باشید. تا پرونده بعدی، بدرود.